کربن‌زدایی اشتباه محض، موتور تو فقط نابود میکنی. وقتی موتور شور میریزی کربن رو مثلا خودت از اینجا میکشی، اینجا دور رینگ فاتحش خونده شده. مخصوصا تیبا ساینا کویک از همه بدتره. ببین میخوای کربن‌زدایی کنی، یه سوال ازتون دارم. ماشینتون کربن گرفته، باید بری کربن‌زدایی کنی با یک دستگاه چند میلیون تومانی که مثلا موتور ماشین مثل روز اول میشه. از کجا معلوم که داری پولتو درست خرج میکنی؟ خیلی ها سریع هم اسم کربن رو میشنون سریع میرن کربن‌زدایی میکنن با موتور و مواد شوینده و دستگاه و اینا. امروز میخوام از پایه برات اصلا بگم کربن چیه، کربن‌زدایی یعنی چی، اصلا کربن چیه، چه زمانی شما باید کربن‌زدایی کنی، اصلا کربن چه زمانی مشکل ساز میشه، اصلا کربن سازی اصولی یعنی چی. بسم الله الرحمن الرحیم. درود بیکران به تمامی رفقای گل چقچقی بابرام مخلص همتون. با دقت گوش کنید. اصلا یه اشتباه رو همین اول براتون بگم. آقا کربن یه تیکه زغال نیست که افتاده باشه روی پیستون موتوره. اینو بهتون بگم. کربن‌زدایی اصولی رو آخر ویدیو براتون بیان میکنم. با دقت گوش کنید. کربن یعنی چی؟ شما زمانی که مثلا سر پیستون داره رفقا خب داره جرقه میزنه، احتراق به وجود میاد. بعضی وقتا احتراق ایدئال نیست، نقص داره، کامل احتراق به وجود نمیاد. حالا بر اثر چی؟ بر اثر بنزین نامناسب، بنزین‌های بسیار آشغال. و وقتی بنزین ناقص یعنی احتراق ناقص به وجود بیاد، اون یه تیکه رسوبی که رو پیستون میاد اونا رو بهش میگن کربن. اینجا نگاه کن با دقت، زوم بزن چقچقی. برو جلو. آفرین. نگاه کنید رفقا، این حالتی رو اینا نگاه، آشغالایی که میمونه اینا رفقا. پس فهمیدین الان معنی کربن چیه؟ حالا که فهمیدین کربنی چیه به قول ما، حالا چجوری کربن به وجود میاد؟ از احتراق نامناسب، از سیستم سوخت‌رسانی نسبت هوا و سوخت، از بنزین بد، از شرایط موتور که روغن سوزی باشه، و یکی از همه مهمتر خیلی ها اینو نمیدونن. با دقت گوش کن، لایک پا ویدیو رو بزن، دمت گرم. از شرایط رانندگی در شهرها پشت چراغ قرمز دنده مرده رفتن. حالا فهمیدی چجوری به وجود میاد؟ بریم بعدی. ببینید کربن‌زدایی خب شما میری انجام میدی، مشکل رو حل نمی کنی. پاک کردن رسوب در اصل خیلی مهمه. حالا بیاین کربن‌زدایی چه مشکلاتی ایجاد میکنه، اینا رو طبق تجربه خودم بهتون میگم. اصلا چجوری کربن‌زدایی درسته؟ با دستگاه چی موادی میریزن؟ اصلا این کار اصولیه. ببین طرف از کجا تشخیص داد که سر پیستون چقدر کربونه، از کجا تشخیص داد که سوپاپت مثلا چقدر کربن داره، از کجا تشخیص داد که احتراق ناقص داری، از کجا تشخیص داد کلا اینجای سوپاپ آشغال گرفته. اینا مهمه که ماشین شما کربن گرفته، باید بیای کربن‌زدایی کنی. با چه موادی که فاتحه رینگ و پیستون ماشینتون میخونه، مخصوصا رینگ. نگاه کن آقا، فیلمشو میخوام بازی کنم، با دقت گوش کنید. من اومدم اینجا، آقا ماشینم میگم کربن‌زدایی باید بشه، کربن‌زدایی میکنی، بله، دستگاه رو وصل میکنه با یک موادی موتورشوری که میریزن به حساب خودشون، هر چی هست میزنن و نه تشخیص نه چی، فقط میخواد پول بگیره ازت. اصولیش چجوریه؟ ببین شما چیزی که با چشم رؤیت نکردی چرا میری کربن‌زدایی میکنی رفقا؟ یه مواد میریزی داخلش، بعد چه اینجوری میکنی مثل روز اولش شد دیگه، دمت گرم. حالا بیاین من معنی کربن رو بهتون بگم، چه مواقعی باید کربن‌زدایی کنید. اصلا بعضی وقتا اصلا لازم نیست شما کربن‌زدایی کنید. این سر پیستونه خب، یه شم اینجا قرار داره خب، پیستون بالا پایین میشه خب، این جرقه میزنه، هی جرقه میزنه. وقتی اینجا سر پیستون زیاد کثیف باشه، شمت که جای جرقه میزنه خب
شمع اینجا جرقه میزنه، اگه اینجا کسی باشه یه جبهه احتراق دیگه اینجا به وجود بیاد. وقتی اینجا به وجود بیاد ناک به وجود میاد. ناک یعنی چی؟ یعنی کوبش، یعنی یه لرزش وحشتناک بسیار داخل موتوره. طرف میگه آی سنسور ناک عوض کردم، سنسور ضربه عوض کردم، کربن زدایی کردم، بازم فایده نداره. رفقا هدف خودتون رو معلوم کنید. کار اصولی یعنی چی؟ شما وقتی چیزی رو با رویت چشم میبینی، حالا اصولیش میخوام بهتون بگم، با دقت گوش کنید. اصلا کربن زدایی اشتباه محض، موتورتون فقط نابود میکنی. وقتی موتور شور میریزی، کربن رو حساب خودت از اینجا میکشی، اینجا دور رینگ فاتحش خونده شده. مخصوصا تیبا ساینا کویک از همه بدتره. ببین میخوای کربن زدایی کنی، هر وقت خدایی نکرده ماشین واشر زد، سر سیلندر ور میداری، سر پیستون رو قشنگ تمیز میکنی، این تمومه. و وقتی سر پیستون رو تمیز کردی، اول باید دنبال علتش بشی چجوری کربن گرفته. بنزین بد بوده ولی روغن سوزی نداره ماشینه. دقت کردی؟ بنزین بد بوده روغن سوزی نداشته، یا بد رانندگی کردی، یا اومدی چیکار کردی؟ دنده مرده رفتی. اصلا ماشین تو کربن زدایی نکن دوست عزیز، این کار درست نیست. چون هیچی ندیدی، نمیدونه سوپاپ چجوریه، نمیدونه پیستون چجوریه، هیچی نمیدونه، فقط هم تق دستکارو میزنه فاتحه ریگی ماشین تو میخوره. بعد میگی خب چجوری اومدی اینجا رو نگاه کردی اصلا جای شمو؟ کربن زدایی زمانی صورت میگیری که شما بیش از حد ضربه یا ناک یا کوبش داری داخل ماشینت. شما علت رو اول پیدا کن، بعد برو کربن زدایی کن. شما کربن زدایی کنی، پاکا رسوبا رو پاک کردی دیگه تموم، باز دوباره این رسوب میگیره، باز دوباره باید پولاتو بریزی تو چاه. علت رو پیدا کن دوست عزیز، این خیلی مهمه. بریم یه نکته بهت بگم، یه جنبندی شوکه کننده بهتون بگم. طرف میگه ماشین کربن گرفته، ازش سوال کن کربن کجاست؟ دلیل کربن گرفتن چیه؟ اینا رو ازش سوال کن، خیلی مهمه. یه سوالی ازش بپرس، آیا تو با چشم خودت دیدی آیا پولی که دارم میدم بعد این کربن دیگه نمیاد؟ این خیلی مهمه، پس اینا رو حتما سوال کن. ببینید موتور با دستگاه جادو نمیشه، با تعمیر که میگن مثلا میای انجام میدی اون پول تو خیلی ریختی بیرون دیگه. ببین با تشخیص درست هزینه میاد پایین و کار شما انجام میشه که دیگه پول اضافی خرج نمی کنی. پس فهمیدین معنی کربن چیه؟ چه زمانی باید کربن زدایی کنیم، اصلا کربن زدایی انجام بدیم، پولمون رو میریزیم بیرون. اینا همه برای سوال پیش میاد دیگه. اصلا کربن زدایی اصولی یعنی چی؟ کربن کجاست؟ آیا واقعا ضروریه؟ واسه موتور مشکلی پیش نمیاد؟ اگه پیش نمیاد برم باش. اینا رو سوال کنید. حالا به قول خودمون بیایم اینجوری بهتون میگیم، استیلا تو کربن زدایی رو قبول داری یا نه؟ من قبول ندارم. چون علت رو پیدا نکردن، فقط میشورن و یه پول میگیرن. بیا علت رو پیدا کن. اگه علت رو پیدا کردی و شما کربن زدایی کردی، دوباره سر پیستون رسوب نگرفت، این حرف قشنگیه. همه پیستون ها رسوب میگیره از همین یک دم. میدونید چرا؟ چون بنزینای ما آشغاله، چون هممون دنده مرده میریم. وقتی دنده مرده میری فاتحه پیستون و رینگو میخونی، احتراق ناقص به وجود میاد. تو شهر را میرفتن دیروز، تو کویتی با همه از هم یه دنده، هیچکی دنده نمیده. هم دنده سه هم بعد دست انداز میبینی رد میشه، دنده سه واسطه پاچه گذاشتی رو کلاش میبینی رد میشه. همه ماشین رسوم میگیره. وقتی که دیدی بیش از حد ناک داری، کلا ماشینت روغن سوزی داره، مثلا روغن سوزی داره، دیگه فایده نداره شما کربن زدایی کنی. وقتی بنزینای ما آشغاله، دیگه فایده نداره شما کربن زدایی کنی. این کار یک دروغ بزرگ رفقا که خیلی شما متوجه نمیشی. خب رفقا میخواد برق قطع بشه، بابام زد به در گفت که الان برق قطع میشه و اینو بهتون بگم بزرگترین و بهترین کربن زدایی اینه که چی؟ سرسیلندر باز کنی، میدی سرسیلندر یه سوپربار آب بندی کنه مشتی، خب سر پیستونت هم مکانیک تمیز میکنه تو دل برو، خب و تمام. پیدا کنید رفقا، شما پیدا کنید که به اساس چی کربن زدایی کرده. دیگه نمیخوام بیش از این صحبت کنم براتون. استیلا مکانیک. مخلص همتون. استیلا.